سلام دوستان، امروز میخوام بهتون آموزش بدم که چطوری ویندوز 11 رو توی ماشین مجازی vmware workstation نصبش بکنیم. پس برای اینکه این رو یاد بگیرین با ادامه آموزش با من همراه باشین. خب دوستان، برگشتیم به آموزش. من حسین هستم و اینجا هم کانال من یعنی پاندورا تک هستش. همونطوری که اول ویدیو بهتون گفتم، امروز میخوام آموزش بدم که چطوری ویندوز 11 رو توی ماشین مجازی vmware workstation نصبش بکنیم. از اونجایی که این ویندوز بسیار جدیده، شاید خیلیاتون دلتون نخواد که این ویندوز رو به عنوان ویندوز اصلی استفاده بکنید. به خاطر همین میتونید این ویندوز رو اول به صورت آزمایشی روی ماشین مجازی خودتون نصب کنین و بعد از اینکه چند وقت ازش استفاده کردین، اگر دلتون خواست میتونید این ویندوز رو به عنوان ویندوز اصلی خودتون روی لپتاپ یا کامپیوتر خودتون نصب کنین. خب بریم سر وقت آموزش نصب ویندوز 11 روی ماشین مجازی vmware workstation. فقط قبلش یک لحظه وقت بذارین و کانال من رو سابسکرایب کنین و اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفا لایکش هم بکنین و نظر، پیشنهاد و انتقادی اگر داشتین لطفا توی کامنت ها برای من بنویسین. vmware خودمون رو باز میکنیم. همونطوری که توی ویدیوهای قبلی خودم گفتم، برای ساخت یک ماشین مجازی باید روی کریت نیو ویژوال ماشین بزنیم. اولین گزینه رو انتخاب میکنیم و نکست رو میزنیم. تو این قسمت 3 تا گزینه میتونیم مشاهده کنیم. سومین گزینه رو انتخاب میکنیم و نکست رو میزنیم. تو این قسمت از ما میپرسه که چه چیزی میخوایم نصب کنیم. ما اول بایستی توی گزینه‌های بالا چیزی که میخوایم نصب کنیم رو مشخص کنیم. از اونجایی که ما قصد نصب ویندوز رو داریم، میذاریم روی همون گزینه اول باشه و توی قسمت پایینش مدل دقیقی که میخوایم نصب کنیم رو مشخص میکنیم. از اونجایی که vmware هنوز ویندوز 11 رو به صورت اختصاصی پشتیبانی نمیکنه، ما باید ویندوز 10 64 بیتی رو اینجا انتخاب کنیم و دوباره نکست رو میزنیم. تو این مرحله باید اسم ویندوز خودمون رو مشخص کنیم. من می نویسم ویندوز 11 و تو قسمت پایینش باید جایی که ماشین مجازیمون رو میخوایم ذخیره کنیم مشخص کنیم. از اونجایی که درایو سی من فضای خالی زیادی نداره، میام درایو دی رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. بعد از انجام این مراحل نکست رو میزنیم. تو این مرحله مقدار فضایی که میخوایم به ماشین مجازیمون اختصاص بدیم رو باید مشخص کنیم. من 50 گیگابایت بهش فضا میدم و تو قسمت پایینش 2 تا گزینه مشاهده میکنیم. اولین گزینه رو انتخاب میکنیم و دوباره نکست رو میزنیم. وارد این قسمت میشیم و گزینه کاستومایز رو انتخاب میکنیم. پنجره جدیدی برای ما باز میشه. تو این پنجره تو قسمت اول واسه مقدار رمی که میخوایم به ماشین مجازیمون اختصاص بدیم رو مشخص کنیم. من 4 گیگابایت رم به این ماشین مجازیمون اختصاص میدم. تو قسمت دوم مقدار سی پی یو که میخوایم به این ماشین مجازی اختصاص بدیم رو مشخص میکنیم. من اینجا 2 تا سی پی یو بهش میدم و وارد قسمت سوم میشیم و تو این قسمت گزینه پایینی رو انتخاب میکنیم و بعدش آدرس فایل ایزای ویندوزمون رو که دانلود کردیم به ماشین مجازیمون میدیم و بعد از اینکه این کار رو هم انجام دادیم وارد بخش نتورک میشیم و گزینه بریج رو انتخاب میکنیم و تیک گزینه پایینش رو هم میزنیم و حالا تنظیمات این بخش به اتمام رسید و کلوز رو میزنیم و در ادامه فینیش رو هم میزنیم. حالا ماشین مجازیمون ساخته شد، ولی برای نصب ویندوز 11 برخلاف ویندوزهای دیگه باید یک سری تغییرات رو قبلش انجام بدیم.
بعد از اینکه ماشین مجازی خودمون رو ساختیم، وارد قسمت ادیت ویژوال ماشین میشیم و بعدش این پنجره بر ما باز میشه. وارد قسمت آپشن میشیم و توی این قسمت وارد بخش اکسس کنترل میشیم. این گزینه رو میزنیم. حالا توی این قسمت یک پسورد برش در نظر میگیریم. من مینویسم 1 2 3 4 و همین رو تو قسمت پایینش هم تکرار میکنم و اینتر رو میزنم. و بعد از اینکه تنظیمات اکسس کنترل رو انجام دادیم، میایم وارد آخرین گزینه میشیم، یعنی ادوانسد، و مطمئن باشین روی گزینه UEFI باشه و تیک گزینه پایینش رو هم بزنین. و بعدش وارد قسمت هاردویر میشین، روی گزینه اد میزنین، میاین آخرین گزینه یعنی تراستد پلتفرم رو انتخاب میکنین و فینیش رو میزنین. حالا این گزینه به این بخش اضافه شد و بعد از اینکه این تغییرات رو انجام دادین، اوکی رو میزنین. حالا میتونیم ویندوز 11 رو توی ماشین مجازی که ایجاد کردیم نصبش کنیم. برای انجام این کار روی پاور میزنیم، اینجا اینتر میزنیم تا از این مرحله رد بشیم. حالا برای اینکه شما بهتر ببینین، اول فول اسکنش میکنم و دوباره میام توی این قسمت و گزینه سوم از سمت راست رو انتخاب میکنم تا تصویر به سطح کامل صفحه نمایش من رو بگیره. تو اولین مرحله نصب ویندوز این پنجره به ما نمایش داده میشه. به گزینه اول کاری نداریم. توی گزینه دوم میایم پرشین رو انتخاب میکنیم. نکست رو میزنیم. تو مرحله بعدی اینستال رو میزنیم و بعدش این پنجره به ما نمایش داده میشه. توی این پنجره مدل ویندوز 11 که میخوایم نصب کنیم رو مشخص کنیم. من ویندوز 11 پرو رو انتخاب میکنم و نکست رو میزنم. توی این مرحله اگه تنظیمات آخری که انجام دادیم رو انجام نمیدادیم به ما ارور میداد. دقیقا همین اروری که دارم بهتون نشون میدم رو به ما نشون میداد. با ایجاد تغییرات و تنظیمات جدیدی که اعمال کردیم تونستیم ویندوز 11 رو نصب کنیم. پس حتما اون تغییرات و تنظیمات رو هم انجام بدین. اینجا تیک این گزینه رو میزنیم و بهش میگیم قوانین و مقرراتش رو قبول میکنیم و نکست رو میزنیم. اینجا کاستوم رو انتخاب میکنیم. توی این مرحله بایستی درایو های خودمون رو بسازیم. از اونجایی که ویندوز مجازی هستش و من نیازی به چند تا درایو ندارم، تمامی حافظه‌ای که برش تعیین کردم رو به یک دونه درایو میدم. نیو رو میزنم و اپلای رو میزنم. اوکی رو میزنم تا درایو ها ایجاد بشن و بعدش نکست رو میزنم. حالا توی این قسمت بایستی منتظر بمونیم تا این مراحل به صورت خودکار طی بشه و ویندوز ما. خب دوستان، میشه گفت ویندوز ما نصب شد و فقط یک سری تنظیمات پایانی تو این قسمت باقی مونده. تو این قسمت باید کشور خودمون رو انتخاب کنیم. من میزنم رو همین ایران باشه و یس رو میزنم. اینجا به ما میگه زبان کیبورد خودتون رو انتخاب کنین. من همین یو اس رو میزنم باشه و دوباره یس رو میزنم. تو این قسمت به ما میگه اگر میخواین کیبوردتون یک زبان دومی داشته باشه از اینجا انتخابش کنین. گزینه اد رو میزنم و میام پایین پرشین رو انتخاب میکنم و نکست رو میزنم. اینجا هم مدل دقیق زبان فارسیتون رو انتخاب میکنین و بعدش ادلایات رو میزنین. من میام اتصال به اینترنت سیستم خودم رو قطع میکنم و بعدش اسکیپ رو میزنم. وارد این صفحه میشیم. میگه برای کامپیوتر خودتون یک اسم انتخاب کنین. من اسم کانال رو مینویسم و نکست رو میزنم. توی این قسمت میتونیم برای کامپیوتر خودمون یک پسورد بذاریم. من قصد انجام این کار رو ندارم، ولی شما اگر دوست داشتین میتونین پسورد هم بذارین و نکست رو میزنم.
تو این قسمت از ما اجازه یک سری دسترسی ها رو میخواد و شما هر کدوم از این دسترسی ها رو که دوست نداشتین میتونین تیکش رو بردارین. من مشکلی با این دسترسی ها ندارم و نکست رو میزنم و دوباره نکست رو میزنم و اکسپت رو هم میزنم. خب بعد چند لحظه صبر کردن ویندوز 11 بالا اومد و به همین راحتی تونستیم ویندوز 11 خودمون رو توی ماشین مجازی vmware workstation نصب کنیم. حالا میتونید از این ویندوز استفاده کنین و هر کاری دوست داشتین انجام بدین و همونطوری هم که مشاهده میکنیم ظاهرش با ویندوزهای قبلی مقداری فرق میکنه. خب این بود نصب ویندوز 11 توی ماشین مجازی ویمور ورکستیشن. امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه و تونسته باشم بهتون کمک کرده باشم که این ویندوز رو توی ماشین مجازی خودتون نصب کنید. لطفا کانال من رو سابسکرایب کنین و این ویدیو رو هم لایکش کنین و اگر نظر، پیشنهاد و انتقاد خاصی داشتین لطفا توی کامنت ها برای من بنویسین. تا یک ویدیو دیگه، فعلا خداحافظ.